سلام دوستان عزیز، من نورالله حسین‌زاده هستم و در این جلسه برای شما درس 36 از مجموعه آموزش کامپیوتر که شامل برنامه اکسل میشه در خدمت شما قرار دادم. اگر درس‌های قبلی مرا ندیدید می توانید داخل کانال ما ببینید یا هم در گوشه صفحه یک پلیلیست براتون میگذارم. همچنین اگر به کد نویسی علاقه دارید همه در داخل کانال خود دارم. همچنین لینک او را هم در بالای صفحه قرار میتم. می توانید داخل کانال ما سابسکرایب کنید چون که من آموزش های کامپیوتر میگذارم. به طور روزانه یک ویدیو اپلود میکنم که در قسمت دیسکریپشن دقیق ترش وجود داره. میرویم به سمت ادامه ویدیو. تا آخر با من همراه باشید. لایک را هم قسمت بالا نوشته کنیم. پس میم قسمت تا و قسمت لفت برزی میگیریم نوشته کرده میریم، ولی به این شکل به صورت قانونی نوشته کردن دیتا داخل برنامه اکسل وجود نداره. به این قسمتی هم دلیت میگیریم و دلیت میریم از طریق آبجکت ارتباط میتیم فایل اکسل خود همراه دیگه فایلا. میگیم در قسمت آبجکت برو، از قسمت آبجکت حالا بالفرض میگیم که دنبال برنامه ورد میگردیم، میگیم ورد دکومنت برای ما باز کن. پس میریم قسمت کلیک میکنیم، برای ما یک دونه ورد دکومنت مستقیم باز کرده. میریم کلوز میگیریم، اندازه برزی کمک بزرگ میسازیم. این صفحه چیست برای ما؟ شما فعلا اکسل است، ولی اگه ما داخل از بیایم نوشته کنم این صفحه برای ما بالا اومده مربوط به برنامه ورد میشه مستقیم. میگیم که بیاید انتقال بدی این قسمت گوشه که برای ما معلوم شه. مثلا میگیریم برند قوس باز انتر میگیریم، مکمل دیتا رو برای ما درج کرده. این را جابجا میسازیم، میگیم کمک پایین باشه یا در این قسمت قرار داشته باشه. کافی است که در بیرون از کلیک کنم مستقیم اونم قسمت دکومنت ما شما در قسمت درج کرده. بالا از کلیک کنم دوباره برنامه ورد برای ما شما باز میکنه. البته صفحه مینی یا صفحه کوچیک خود برنامه ورد برای ما باز کرده. به این تغییرات رو ایجاد کنیم. نخواستین بیرون کلیک بگیریم، یک طریقه دیگه یاد بگیریم بهترتر است که خود برنامه ورد برای ما شما باز کرده بتونه. در قسمت لبه کار از انتخاب من میگیرم، کلیک میکنم، زمان کلیک کردم میگم برو اینو چیکار کنم، دیلیتش کنم مکمل از بین برای ما. خب منتظر میشیم تا که مکمل دیلیت شه. خب من ببینم این قسمت از یک انتخاب میگیرم اینا بک اسپیس دیلیت کردیم. من در قسمت آبجکت خود از قسمت آبجکت کریت فرام فایل برای من میگیرم، میگم برو همراه یک فایل بیرونی ارتباط بده، ولی زمانی که من کلیک کردم باید خود قسمت ورد باید برای ما باز کنه. میرم در قسمت درایو دی در بخش اکسل در قسمت اکسل اوپن میکنیم و اینسرت برزی میگیریم. اکسل باز کردیم، دکومنت است در قسمت اکستنشن از DOCX است. میگیم لینک تو فایل، در قسمت خود فایل یا اصل فایل ما ارتباط باید داشته باشه. انتخاب میگیریم، کلیک برزی کردیم. کلیک کردیم اینجا بر ما یک قسمت ورد بالا آورده. اگر ما بخوایم تغییرات ریاضی ایجاد کنم دبل کلیک میکنم، خود صفحه برنامه ورد بر ما باز کرد. دیگه در بک‌گراند از برنامه‌ای که مربوط به اکسل باشه باز نیست. ما اگر کلوز کنم مستقیم در قسمت برنامه خود اکسل بر ما شما وارد میشه. من انتخاب میگیرم میره و دلیت برزی میگیرم. بعد از قسمت اکویشن است که سمبل های ریاضیکی است که البته محاسبه را انجام نمیده، فقط یک سمبل را درج کرده برای ما شما. اگر ما بریم کنترل زی بگیریم در قسمت اینسرت بریم در قسمت اکویشن انتخاب میگیریم، میگیم برای یک نمونه از نار درج کن. انتخاب گرفتیم، میگیم به قسمت از این در برنامه وردم کار کردیم، میگیم بجای الفا از ایکس باشه یا زی باشه یا هر چیز دیگه یک باشه قسمت از این، میگیم که بجای سیگما از این قسمت بالای سر یک جذر داشته باشیم، میگیم موضوع دیگه داشته باشیم یا هر آن چیزی که شما لازم داشتین بین اینجا درجش کنین. ما میگیم که لازم نیست که از قسمت ها حساب کنیم ما شما یا بیایم دیتا درج کنیم. محاسبه را هیچ وقت براتون انجام نمیده. محاسبه ما شما در قسمت فرمولا که رسیدیم از طریق فرمول های خود محاسبه را انجام داده میتونیم. پس میریم در قسمت اینسرت، از قسمت اینسرت بعد از قسمت سمبل است. سمبل اونمون نشانه گذاری یا چی گفتم میتونم با شما برای یک سری از نشانه هایی که به صورت کاربردی استفاده میشه. گروه بندی بسیار متفاوته برای خود داره، هر کدامش انتخاب بگیرین در قسمت به این اینسرتش کنین مستقیم جایگزین میشه. البته خاصیت یا اونمو ویژگی های تکست برای خود داره. من میگم که بیاد در قسمت از برای ما این میره اینسرت کن، مستقیم برای ما اینسرت کرد. بین اندازه برای بزرگ میسازم. میگم که بیر انتخاب بگیر، برو در قسمت هوم، از قسمت هوم اندازه زیر برای ما بزرگ بساز. این شکل کلیک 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 برای ما بزرگ ساخته. برای رنگ تکست رو تبدیل کن، رنگ از مکمل تبدیل میشه براتون بین مدل است. خب موضوعی که در قسمت
موضوعی که در قسمت سمبولایتان مهم است ساختن یک حاضری منظم است. به این قسمت ساختن حاضری کار کنیم. چرا هم یک حاضری منظم ما شما بسازیم؟ اول محاسبه کنین یا حساب بگیرین کدام موضوعات درج میکنن. ما میگیم که آیدی، نیم، فادر نیم و رجیستریشن دیت. پس اینی 4 موضوع در قسمت را انتخاب میگیرم. میگیم به چیکارش کنیم قسمت؟ برای چند نفر میسازیم؟ میگیم که حالا بالفرض برای 20 نفر. این انتخاب در قسمت هم در قسمت آل باردر میگیم برو آل باردر یا تمام شب باردر بده. بعد از این محاسبه کنین که برای چند روز شما میخواین حاضری بسازین. انتخاب میگیریم این شکل کش کرده میریم در قسمت حرکت میتیم شد. محاسبه میکنیم از کجا برام معلوم میشه؟ قسمت رو و کالم محاسبه میکنه. در گوشه یک نوشته است که 20 آر یعنی 20 روز و 23 سی 23 دونه کالم است. پس ما میگیم که باید برای یک ماه بسازیم میره 20 و قسمت سی انتخاب برزی میگیریم 20 رو و 30 کالم انتخاب میگیریم. میگیم تا این قسمت برای ما انتخاب بگیر بیا در قسمت فرمت از قسمت فرمت چیکارش کو کمک ابعاد از زیر برای ما کم بساز. میگیم کالم ورد از زیر حالا 8 است ما میگیم بیا تبدیلش که به حالت 3 یا 4 یا هر عدد دیگه خواستین انتخاب بگیرین اینتر برای ما کوچیک ساخته گیره. میگیم برو آل باردر هم برای ایجاد کو آل باردر ایجاد کردین به این قسمت اول ازیم. میگیم این قسمت ها رو برای ما مکمل مرجش کنیم. انتخاب مرج اند سنتر. میگیم در اینجا باید نوشته کنیم که about یا معلومات یا هر آن چیزی شما لازم داشتیم. میگیم که بیا نوشته کنیم که about در قسمت از این about نوشته کنیم. خب به این قسمت about رو نوشته کنیم. about نوشته خب این قسمت میگیم که about که نوشته کردیم باید کمک کلانتر باشه. در قسمت سنتر و قسمت میدل باشه و بولد هم باشه. بین اینجا نوشته میگیریم که آی دی تپ میگیریم، نوشته میگیریم که نیم تپ میگیریم و قسمت اف نیم برزی میگیریم. اف نیم تپ میگیریم آر ای جی رجیستریشن و یک جی میگیریم رجیستریشن دیت برزی نوشته میکنیم. اینا نوشته کردیم اینجا نوشته میگیریم که ساتردی برزی ساتردی رو نوشته کردیم به این هفته رو خانه پوری کنیم ما شما. فعل هندل میگیرم ساتردی ساندی ماندی تیوزدی ونزدی ترزدی فرایدی تا قسمت فرایدی تکمیل شده. دوباره از قسمت فرایدی میگیریم کش میکنیم این شکل تا قسمت فرایدی دیگر تکمیل کردیم مکمل. اینا تکمیل کردیم بریم در قسمت روتیت کردن از میگیم که بیا برای ما اینا روتیتش کو انتخاب میگیریم این شکل. خب ببین باید کلکش ما انتخاب میگرفتم از اولین قسمت از تا آخرین قسمت. میگم برو در قسمت برای ما چیکارش کو اینا روتیتش کو. کلیک گرفتیم روتیت کردک. این حالا در قسمت بالای سر از باید ما شما هفته ها را جدا کنیم. پس بیاین در قسمت انتخاب بگیرین در قسمت اینسرت میگیم یک دونه رو بر ما ایجاد کنیم. کلیک کردیم رو را ایجاد کرد بر ما شما. این قسمت باز انتخاب میگیم که مرج اند سنتر بر ما قرار بتیره. مرج اند سنتر مرج شدک. این قسمت بالای سر از این یک هفته است. بین کمکی رام پوینت کش میکنیم این شکل. میگیم که قسمت چوکات بندیش هم بین منظم بسازیم تا قسمت آخر میگیم که برو مرج اند سنتر بر ما مرج باشه. پس این قسمت دیگه زیر ما انتخاب میگیرم میگم بیا این قسمت بر ما آل باردر بده ایران باردر بده این قسمت هم آل باردر بده باردر بگیره این چوکات اطراف رو تکمیل کنه. میگیم که زمانی که را اومدیم ما مرج کردیم یک مشکل بر ما خلق شده که هفته ها جدا نمیتونیم